سلام رفقا، حالتون چطوره؟ آقا بتلنت چیه؟ چجوری بسازیمش؟ چجوری تو بازی لاگین بکنیم؟ حالا که لاگین کردیم چه سروری واسه شروع بازی خوبه؟ مهمتر از همه چه کاراکتری بسازیم که خفن باشه؟ اینا همه مواردی هستش که تو این ویدیو قراره با هم دیگه ببینیم و دونه دونه با هم دیگه انجامش میدیم. پس بدون هیچ توضیح اضافه‌ای برو بریم. خب اول از همه بریم سراغ لاگین کردن با گوشی موبایل. اول روی گوشی موبایل بهتون نشون بدم چجوریه این موضوع. خب وقتی وارد خود بازی میشید، همون بالای صفحه سمت چپ یه دونه دارید نوشته به عنوان گست، به عنوان یه مهمان شما توی بازی هستید. روش که یه بار کلیک بکنید یه دونه دارید برای لاگین کردن، یه دونه هم که دارید که هم حالت معمولتونه. روی لاگین که بزنید پایینش زده برای ساخت یه اکانت جدید. اون اکانت جدید رو که بزنید میتونید وارد بتلنت بشید. بعد دیگه مراحل بتلنت هم بهتون نشون میدم، بهتره که روی سیستم ببینیم این موضوع رو. خب بریم سراغ اجرای خود بازی روی لپتاپ یا حالا سیستمتون که اینجا بهتون کامل نشون بدم. شما وقتی میخواید با سیستم وارد بازی بشید، اولین کاری که باید بکنید نصب خود برنامه بتلنته. بتلنت پورتال ورود شما به خود بازیه. چجوری باید این کارو بکنیم؟ خب کافیه که تو گوگل کرومتون یا حالا هر مرور که استفاده میکنید فقط سرچ بکنید بتلنت، براتون میاره. اون لینک اولی رو کلیک بکنید، خود سایت اصلی بتلنت. بالای صفحه گزینه‌ای رو دارید برای دانلود خود برنامه بتلنت. همین بالای صفحه دانلود رو کلیک بکنید، شروع میکنه به دانلود کردن و دیگه تموم میشه. وقتی برنامه رو نصب کردید، خود بتلنت رو باید یک بار اجرا بکنید. ازتون یه یوزرنیم پسورد میخواد. خب شما برای دفعه اول وقتی لاگین میکنید ندارید این رو، بنابراین از پایین صفحه Create Free Battle.net Account رو میزنید، میره تو خود صفحه در واقع ساخت اکانتتون. تو همینجا کشورتون رو انتخاب میکنید. کشورتون رو میتونید هر کشوری بذارید، میتونید ایران هم انتخاب بکنید، ولی با توجه به شرایطی که داریم حالا بهترین هستش که در واقع جایی رو انتخاب بکنید که راحت تر هستید و در این حال با اون وی پی انتون ترجیحاً همخونی داشته باشه اگر وی پی ان دارید استفاده میکنید. پایین صفحه که خب حالا تاریخ و در واقع روز تولدتون رو اونجا وارد میکنید و بعد حالا ما یه چیزی همینجوری رندوم وارد کردیم. وارد صفحه بعدی میشیم. صفحه بعدی از شما میپرسه که اسمتون چیه، فامیلیتون چیه، حالا در واقع هر چیزی که مد نظرتون هست رو میذارید براش و بعد وارد صفحه بعدی میشید. میگه که ایمیلتون رو وارد بکنید، ایمیل رو وارد میکنید. شماره موبایلتون آپشنال هستش، میتونید وارد بکنید میتونید نباشه و بعد که کانتینیو رو بزنید ساخته میشه. خب بریم سراغ خود لاگین کردن تو بتلنت. وقتی یوزرنیم پسوردتون رو وارد میکنید تو صفحه لاگین، وارد پورتال اصلی خود بتلنت میشه و از اینجا به بعد دیگه کارمون شروع میشه. ما از اینجا دیابلو ایمورتال رو انتخاب میکنیم از بالای صفحه و وارد صفحه که میشید برنامه رو که با توجه به اینکه نصبش کردی دیگه میتونیم پلی رو بزنیم و وارد خود بازی بشیم. یه توضیح بگم من در مورد لاگین کردن. بعد از ضبط اون ویدیوی قبلی یه اتفاقی که افتاد این بود، با سرعت اینترنت ایران حالا نمیدونم چه اتفاقی براش افتاد، یه سری تغییرات داشتش. حالا دیدید دیگه سرعت‌ها خیلی کند شدش، هر کسی هم یه چیزی گفتش، حالا نمیدونم، ولی در هر صورت این اتفاق باعث شد که تو لاگین این بازی هم به یه مشکلی بر بخوریم. یعنی من قبلا که خب میگم خیلی راحت وصل میشدم، ولی الان یه مدته که دیدم بدون وی پی ان خیلی سخت وصل میشه ها، ولی خیلی بگیر نگیر داره. بهترین کار با توجه به اتفاقات جدید، حالا تو زمانی که دارم این ویدیو رو رکورد میکنم، بهترین کاری که میشه پیشنهاد کرد اینه که بچه‌ها حتما یه وی پی ان بزنید. حالا از هر وی پی ان که راحت‌تر هستید. البته کل این توضیحی که دارم بهتون میگم باز برای استفاده از ورژن پی سیه. برای ورژن موبایل هیچ مشکلی نداره، یعنی همون حالتی که قبلا توضیح دادم همونجوری یه لاگین بکنید، یعنی فقط صفحه سرور بیاد، اسم سرور رو شما پایین صفحه ببینید دیگه، بعدش اوکی، میتونید بعدش خاموشش بکنید. ولی روی خود سیستم برای اینکه به مشکلی بر نخورید، حالا ریسکی نباشه، بهترین کار اینه که حتما از وی پی ان استفاده بکنید که منم این کارو کردم. یکی از چیزایی که میتونم بهتون پیشنهاد بکنم، تو کل این کند و کاوایی که داشتم من یه برنامه پیدا کردم به اسم گاتپینگ، خیلی خوب بود. خب مسلما این ویدیو دوم من، گاتپینگ هم اسپانسر این ویدیو نیست، حالا امیدوارم در آینده در واقع اسپانسر هم بشه، ولی خوب بود، امتحان کردم، سرعتش خیلی اوکیه و پیشنهاد میکنم اگر دیدید که دوست دارید
یه بوستر استفاده بکنید که حالا سرعت اینترنتتون رو کنترل بکنه و از این برام راحت لاگین بشید. گاتپینگ خوبه دیگه، تو بازی هم نیازی به قطع کردنش ندارید دیگه، خیالتون راحته که سرعت اوکی. بریم سراغ خود بازی. موضوع چی بود؟ موضوع اینه که کدوم سرور بهتره برای شروع بازی. پایین صفحه بچه‌ها همین جایی که کلیک تو پلی رو می‌بینید بالاش اسم سرورها رو نوشته. هر سروری که بخواید رو اینجا میتونید انتخاب بکنید، بخش‌های مختلفی داره. و یه موضوعی رو بهتون بگم، این که فرق نمی‌کنه شما کدوم سرور رو استفاده می‌کنید و از نظر اینکه از بازی جلوتر باشید عقب‌تر باشید، همه اینا یه جورایی با هم دیگه لینکن، جلوتر بهتون توضیح میدم. ولی تو وهله اول چیزی که براتون خیلی مهمه اینه که سروری رو انتخاب بکنید که پینگ پایینی داره، لاتنسی پایینی داشته باشه. ببینید هر کدوم از این بخشا رو انتخاب بکنید، ببین پینگا رو داره در واقع لاتنسیش رو اینجا نشون میده. بگردید اون چیزی که میبینید احساس میکنید که لاتنسی پایین‌تر داره، مناسب‌تر هستش براتون، اون رو انتخاب بکنید. من خودم دارم رو سرور نورس آمریکا بازی میکنم و روی سرور کیواردن. سرور خوبی هم هستش، کلی رفیقم اینجا پیدا کردم. اگر شما هم اومدید تو این سرور که قدمتون رو چشم، خودم کمکتون میکنم، هر کاری که از دستم بر بیاد انجام میدم که سرتر لول اپ بشید. این هم در مورد اینکه کدوم سرور بهتره، به این شکل خودتون میتونید تصمیم بگیرید. خب بریم تو بازی ببینیم چه خبره. نه وایسید، البته یه چیزی براتون تعریف کنم اولی خورده بخندیم. آقا همین اول کار بزرگترین باختی که من دادم خرید ایشون بود. رفتم توی سایت نگاه کردم، دیدم خب مشخصات که اوکیه، کیفیت خوبه، همه چی اوکیه، سازنده خوب، حل بزن بریم بفرست بیاد. اومدش دیدم یه چیز تو این ابعاد اومدش، یعنی من نمیدونم چی فکر کرده این سازنده. وقتی میزنم رو سرم یه چیزی میشم این شکلی یه همه قشنگی. کیفیتش البته خدا وکیلی خوبه، ولی یه حس خلبانی میده، یعنی دلم میخواد اینو اینجوری بکشم بیرون، فقط همینجوری بگم راجر دت میدی. خلاصه اینجوری شد دیگه. من که سازنده‌شو هیچ وقت نمیبخشم، ولی خب شما به بزرگی خودتون ببخشید. فعلا قراره تو ویدیوها اینجوری منو کله گنده ببینید. خب آقا بریم سراغ خود بازی دیگه. واقعا بالاخره خوش به حالی که با آرزوت رسیدی. بالاخره بریم سراغ ساخت کاراکترها. خب وارد بازی که میشیم، صفحه اولی که میبینید به این شکله. اینجا میشن کاراکترهایی که داریم. دونه دونه بهتون توضیح بدم چه هر کاراکتر چه شکلیه. کاراکتر اول بربریان همون بزن بکش برو جلوی خودمونه، یعنی کلا کارش همینه دیگه، همه رو میزنه، بعد خوراکش ایویه، کلی در واقع جک جونور دور و براتون باشه همه رو میگیره و میزنه و اینا. یه سری خاصیت داره، یه سری مزایا داره، یه سری معایب داره. مزایاش تو اینه که خیلی نمیره، یعنی هم قدرتش خیلی بالاست، اتکش خیلی بالاست، از این ورم که خودشو هیل میکنه، همه چیش اوکیه. معایبش چیه؟ معایبش اینه که چون خیلی از نزدیکه، یعنی از نزدیک زنه، موقعی که میخواید با باس حالا فایتی دارید یا چیزی به این شکل باشه، خیلی احتمالش داره که ضربه‌های سنگین بخورید ازش. این کاراکتر کلا کاراکتریه که بیشتر کسایی که تازه وارد بازی میشن انتخابش میکنن، خیلی بیشتر براشون جذابیت داره. ولی بریم سراغ بقیه کلاس‌ها، بهتون میگم که از این بهتر هم به نظر من میتونه باشه. کلاس دوم ویزارد هستش. ویزارد همونجوری که تو تصویر میبینید حالتش دقیقاً ماجیکره، با ماجیک کار میکنه. فرم کاراش مزایاش تو اینه که باز قدرت اتکش خیلی بالاست، اتکای سنگینی میزنه. معایبش به نظر من چیه؟ اینه که خیلی چنلینگ همه اسپلایی که داره، یعنی باید یه جا ثابت وایسید اون اسپل رو بزنید، اگه حرکت بکنید اسپلتون کنسل میشه و این خودش خیلی ایراده دیگه، یعنی خیلی راحت میتونن، هم خیلی جونش کمه، دمیج زیادی میخورید، همونی که به اون ریسکش نمیارزه خیلی. خب در مورد کلاس بعدی دیمن هانتر، یکی از کلاس‌های مورد علاقه خود من که کاراکتر اصلی من رو همین در واقع کلاس بودش. دیمن هانتر اتکر رنج، از راه دور میزنه، به اعتقاد خیلی‌ها جزو بهترین اتکرهای بازیه و همه کار میکنه براتون، یعنی همه چیزش میشه گفت نرماله، اتکاش خیلی خوبه، خیلی فرزه. اگر دوست دارید توی بازی حرکت زیاد داشته باشید، تحرک داشته باشید، دیمن هانتر میتونه یک کلاس خیلی عالی باشه براتون، چون اصلا به حرکت آکروباتیکش خیلی معروفه و از این نظر میتونه براتون خیلی راضی کننده باشه. کلاس بعدی کلاس مونک. مونک مثل بربریان نزدیک زنه، اتکاش خوبه،
یه خورده تنوع اتکش خیلی بالاست. به اعتقاد خیلی از پلیرها اینطوری هستش که فان بیشتری تو بازی دارید، یه خورده تنوعش بیشتره و از قیافش هم که معلومه دیگه واسه همه حالتهای معبد شاولین و بروس لیتور و این حرفاست که اگر طرفدار اتک نزدیک هستید و میخواید میلی بازی کنید، مونک میتونه براتون خیلی جذاب تر باشه. کلاس بعدی کروسیدر هستش. از اسمش مشخصه که جزو سربازای جنگ‌های صلیبیه. این کلاس بیشتر تانکه بچه‌ها، یعنی بیشتر اینجوریه که جون خیلی زیادی داره، آرمور خیلی زیادی داره و کارش در اصل اینه که اتک زیادی بخوره و حالا اچ‌پیش خیلی کم نشه، ولی باهاش اتک‌های سنگین هم میدن. خاصیت اصلی این کلاس به نسبت بقیه کلاس‌ها تو حالت میلی اینه که حالت موبایلیتی بیشتری داره، یعنی حرکتش تو جنگا خیلی سریع‌تره، خیلی فرستره، ولی به اعتقاد خیلی‌ها میتونه یک کلاس کسل کننده باشه اگر دنبال این هستید که اکشن زیادی داشته باشید. و اما کلاس نکرومنسر، این کلاس جزو کلاس‌های فوق‌العاده دوست داشتنیه برای من. کلاسش کارش به این شکل هستش که از ویدیوش از عکسش هم که خب مشخصه که مرده ها رو زنده میکنه، با سامناش در واقع میجنگه. کلی سامن داری تو بازی، اتکاش خیلی تنوع داره و اینجا هم که نوشته ماجیکال هستش اتکاش، به 2 حالت هم اتک میده. نکرومنسر تو آپدیت های آخر مخصوصا یهو خیلی سبقت گرفت و تبدیل شد به بهترین اتکر بازی از دید خیلی از یوتیوبرها و پلیرها. این نکرومنسر هم جز کلاس های دوست داشتنیه. و کلاس آخر هم که میشه بلود نایت. بلود نایت کلاسیه که تو پچ های آخر حدوداً اضافه شد، یعنی دیگه جدیدترین کلاسی بود که اضافه شد. خب حالتش مشخصه، خیلی حالت خونه‌آشامی‌طور داره و اینم میلیه، با پولارم کار میکنه، نزدیک زنه، حالت اتکش رو هیبرید زده به خاطر اینکه هم اتک دور داره هم اتک نزدیک. سامناش هم حالتایی که تو دراکولا و بقیه چیزا میدیدید، هم حالتای ومپایری، خفاش و خون و همه این چیزا. خاصیتاش بیشتر تو این هستش که خیلی خودش رو هیل میکنه، یعنی یه جورایی نمیره رسما. معایبش هم که گفتم دیگه، باز همون معایبی که برای بقیه کلاس‌های میلی بود برای بلود نایت هم مسلما هستش که تو فایت ها یه سری جاها فرار کردن خیلی سخته، یعنی جاهایی که تو فیزهای مختلف بخواید جابجا بشید یه خورده براتون سخته. تا اینجا کلاس‌ها رو بهتون توضیح دادم. اینکه کدوم کلاس رو شما انتخاب میکنید خب به اختیار خودتونه، اینکه کدومو بیشتر دوست دارید، کدوم بیشتر با کاراکتر خودتون با شخصیت خودتون سازگاره. بچه تو این بازی هیچ کلاسی ضعیف نیست، یعنی اینجوری نیستش که بگید حالا یه کلاسی رو برداشتم مثلا تو بازی ضعیف میمونم و اینا، نه، همشون خوبن و ببینید که خودتون چه جوری دوست دارید، خودتون با چه حالتی بیشتر حال میکنید. من خودم راستش دارم الان به نکرومنسر بیشتر فکر میکنم، ولی یه چیزی هم بهتون بگم، حالا این آخر ویدیو در رابطه با کلاس ها، اگه یه جایی از کار بودش که حالا کلاسی رو انتخاب کردید و بعد به هر دلیلی خوشتون نیامد خواستید عوضش بکنید، هیچ مشکلی نیست. تو این پچای آخر یه آپدیت خیلی خوب داد، اینکه شما در حین بازی حالا کاراکترتون تو هر جایی که لول اپ کردید میتونید کلاستون رو عوض بکنید، یعنی هر جا دیدید که اوکی نیست میتونید بیاد کلاستون رو عوض بکنید، همون لول ها هم آیتم هم براتون میمونه، میرید رو کلاس جدید بازی میکنید. منم میتونستم این کارو بکنم، خب یه کاراکتری دارم که حدوداً لولش خوبه، ولی به خاطر ویدیویی که با هم دیگه شروع کردیم و به خاطر گل روی شما تصمیم گرفتم که از اول یه دونه رو استارت بکنیم، از بیس با هم دیگه بریم جلو که این اتفاق توی ویدیوی بعدی میفته.